سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که مثل همیشه حالتون خوب باشه. من مرتضی هستم و امروز قراره با هم گردشی داشته باشیم در مرکز اکوتوریستی جیرسر باقرخاله. امروز جمعه 4 خرداد ماه، ساعت حدود 5 عصره. جاهای دیدنی رشت کم نیست. ولاگ بسیاری از این جاهای دیدنی رو قبلا در کانال قرار داریم. جاهای دیدنی مثل خانه میرزا کوچک خان، بازار رشت، بازار سام، سبز میدان، پارک های اصلی و بزرگ شهر، موزه میراث روستایی سرابان، پارک جنگلی سرابان و بسیاری از جاهای دیگه. امروز قراره با هم به یک جای جالب و جدید سر بزنیم. مرکز اکوتوریست جیرسر باقرخاله که در 10 کیلومتری شهر رشت واقع شده. از افتتاح این مکان حدود 5-6 سال میگذره و در جاده پیربازار به خمام قرار داره. این مرکز شامل یک خانه روستایی و بالاچی‌های زیبا در حیاط و محوطه اون هستش. در این خانه علاوه بر صنایع دستی و سوغاتی، محصولات کشاورزی هم عرضه میشه. طبقه دوم خونه جهت بازدید و عکاسی در دسترس عموم قرار داره. در محوطه و حیاط این مجموعه انواع غذاهای محلی مثل رشته خشکار، کاکاو و همراه چای و قهوه سرو میشه. در ضمن در بخش کافی شاپ هم بستنی و انواع نوشیدنی هم موجود. جاذبه اصلی این مکان دشت بزرگی هست که پناهگاه حیوانات محسوب میشه. حیواناتی مثل اسب‌های وحشی، گاو و گاومیش و پرندگان. در ضمن رودخانه‌ای که در وسط این دشت قرار داره امکان قایق سواری و کایاک هم فراهم است. این رو هم اضافه کنیم که ورودی این مکان کاملا رایگانه. امیدوارم شما هم مثل ما از دیدن این مکان هیجان زده بشید. در پلیلیست مربوط به شهر رشت و خمام جاهای دیدنی و زیبای بسیاری وجود داره که لینک پلیلیست مربوط به این دو شهر رو براتون در قسمت توضیحات این ویدیو قرار میدم. خواهشاً با لایک و کامنتاتون ما رو در مسیر بهتر شدن حمایت کنید و برامون بنویسید که دوست دارید از کجای گیلان زیبا براتون ولاگ تهیه کنیم. در ضمن در روزهای پنجشنبه هر هفته در این کانال ولاگ جدید قرار داده میشه. امیدوارم که از این گردش لذت ببرید. بابا ترانه کجاست نیفتون اینجا یه عکس ازت بگیرم ترانه. چاو ترانه یه دونه این من نگاه کنم.
الان